भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी برای چی اومدین اینجا؟ اومدم خونه خودم، اومدم پسرمو ببینم. حرفایی که به اون خواستگارا زدین که این آدما توی محل بدنامن، اونا چی بودن؟ اوهو، قبل از اومدنم مثل این که شکایتام اومدن آره؟ اون دختر اخبار لحظه به لحظه داره بهت میده. اون وقت الان داره عروسی هم میکنه آره؟ مامان شما چه جور زنی هستین دقیقاً؟ چه جور زنی؟ موضوع به این کوچیکی رو انقدر گنده کردین. کارن هیچی به هم نگفته. من با خال افشان که اینطور چه با مادر حرف زدی چه دختره فرقی نداره، جفتشون افتادن دنبالت. اونا دنبال من نیستن، من دنبالشونم. دلم من میخواد اونا دنبالم بیفتن. همه این اتفاقا به خاطر شماست. انقدر با مادر کارن بد رفتار کردین که دخترشو داره به یکی دیگه میده. بازم ناراحتین آخه؟ چرا؟ به من چه ربطی داره آخه؟ اونو به هر کی که میخواد شوهر بده. ولی حرفایی که مردم محل میزنن و من رو کراس میام میگم. چیزی که واقعیته. واقعی؟ میدونم چی داره توی اون سرتون میگذره. از عذاب خدا میترسم. لطفاً. فؤاد، فکرتون خیلی عجب غریبه. خواهر، از خونه پشتی صدای دعوا میاد. میدونم. ببین چه خبره. مادر پسرا رو بیار پیشم. چشم. مامان خواهش میکنم اینجا نمونیم. بریم بیرون لطفاً. آدم مادر خودشو از خونه بیرون میکنه، اونم خونه خودش. باشه شما توی خونتون بمونین. من میرم از اینجا. تو دیوونه شدی؟ مثل بیکس و کارا تو بیمارستان میمونی. مردم چی میگن آخه؟ لازم نکرده به فکر من باشین. توی بیمارستان میمونم. فؤاد، من به اونا هیچی نگفتم پسرم. اونا دارن دروغ میگن بهت. تازه وقتی میان خواستگاری از کل محل تحقیق میکنن آخه. خیلی خوب باشه عزیزم، من خودم میرم. تو همینجا بمون. فؤاد جان پسرم، من چطوری بدون تو زندگی کنم آخه؟ من مادرتم پسرم. همونطوری که من بدون کارن زندگی میکنم.
یه لحظه. ها. شما مستاجر جدیدین؟ بله بله. ما خونه پشتتونیم، همسایتون هستیم. هر چیزی لازم داشتین حتما بهمون بگین. ما هنوز کامل نیومدیم این خونه دخترم. الان فقط پسرم اینجا میمونه. وسایلمون هنوز تو خونه قبلیمون مونده. آهان، ما 2 خواهریم. من خواهر کوچیک جهانارام و خواهر بزرگم عالم‌آراست. ما 2 مشکلات معنوی آدما رو درمان میکنیم. که اینطور. شما هر مشکلی داشتین بهمون بگین. هنوز مشکلی ندارم عزیزم. شکر خدا. اگه مشکلی باشه حتما بهتون اطلاع میدم. الانم باید برم، دیرم شده دیگه. باشه، خداحافظ. خداحافظ شما. دخترم چایی آوردم، میخوری؟ عروسک من، وقتی یه راهی خراب میشه بهش فکر نکن، به پشتت نگاه نکن که چی از دست دادی. همونی که به دست آوردی همون کافیه. مامان، یادتون میاد وقتی آپاندیسمو عمل کرده بودم به هم گفتین تا 2 روز حالت خیلی بده، ولی روز 3 حالت خوب میشه. دخترتون حرف گوش کنه مامان. من فؤادو دیگه خیلی از خودم دورش کردم، اما تا 2 روز حالم بده دیگه. آدم‌ها چقدر مهربونن، چقدر توی دلشون عشقه. ما که فقط مطیعیم، ته تهش هم میشیم غلام. نمیتونیم عاشق بشیم. چرا نمیتونیم عاشق بشیم؟ اگه ما عاشق بشیم چی؟ کارن اینو ببین چقدر قشنگن، جلوی خانواده شوهرت بپوش. خوبن نه؟ این یکی رو ببین.
ای بیچاره، کاش خلقت من اینطوری بود. خالد، به فؤاد چیزایی که باید و فهموندی؟ چیو بهش بفهمونم؟ این تویی که باید بفهمی. تو منظورت چیه ها؟ وقتی خونه زندگی داره چطوری تنها میخواد اونجا زندگی کنه آخه؟ باهاش حرف زدم، میگه من اصلا نمیخوام با مامان زندگی کنم. با اون افریت زندگی میکنه؟ آره اصلا چطوری میتونه با اون زندگی کنه؟ عروسیشه دیگه. شیده، تو اگه پسرتو دوست داشتی به دوست داشتنش هم اهمیت میدادی. آخه اون دختر چه عیبی داره؟ چرا بهش میگی افریته؟ تو هم دیگه حالا اسم اونو میاری. اونا بچه‌مو ازم دور کردن. معلوم نیست مادر و دختر چه دعاهایی برای پسرم گرفتن که از من متنفر شده. یه دعایی لازمه که پسرم دوباره دوستم داشته باشه، برگرده پیشم، حرفمو گوش بده. یا خدا، مگه خدا خودش هدایتت کنه؟ خالد چرا حرفمو نمیفهمی آخه؟ ما دوتا مشکلات معنوی آدما رو درمان میکنیم. که اینطور؟ شما هر مشکلی داشتین به همون بگین. سلام. سلام. من اومدم. نمایش امروز رو شروع کنیم دوستان. خب پس به نظر میاد که شماها از من ناراحتی یا شاید هم حوصله حرف زدن نداری. هی، کاش میتونستیم حرف بزنیم آقا. باشه، اشکال نداره. پس من استراحت میکنم. شاید شما هم سر حال اومدین. این چیه آقا؟ خوابیدین؟ همین الان اومدم. حداقل از جای من پاشو آقا. اشکال نداره اگه نمیتونی حرف نزنی نزن، حداقل تلویزیون ببین. قول میدم کانال رو عوض نکنم.
پس آقا اینجا نشسته. آقا نه، خانومم آقا. خواهر، شما اون دعا رو دوباره شروع کردی؟ خواهر، یادم نمیاد که بهت اجازه داده باشم تو کارم دخالت کنی. حواست باشه، این کار منه و میدونم چطوری انجام بدم. خواهر، بابا کارای نورانی میکرد. هیچ وقتم بیشتر از یه موکل نداشت. هیچ وقتم دعاهاشو برای اذیت کردن مردم نمیفروخت. بابا حکیمم بود، نویسنده‌ام بود، از راههای دیگه درآمد داشت. اگه من این کارو نکنم که از گشنگی میمیریم. خواهر، شما نمیذارید من از خونه بیرون برم. میتونم تو مدرسه کار کنم، من لیسانس دارم. خیلی خوب، آفرین، حتما برو بیرون و کار کن تا زحمت چندین سال به خاک بشینی. خواهر، مردم برای این به ما اعتماد میکنن که معمولی نیستیم. اگه قرار باشه ما هم مثل اونا بریم بیرون و توی چشم باشیم، دیگه چه فرقی بین ما و اوناست؟ برو، باز کن. من خیلی نگران بودم که اشتباهی نیومده باشم یه خونه دیگه. شما جای درستی اومدین. خونه پشتی خودتونه. شما بفرمایید داخل، حضرت بیبی میان. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ببخشید. بله؟ سلام، من دوست کارنم. درست. شما اینجا؟ من اینجا کار میکنم، دکترم. شما خوب هستی؟ بله، من خوبم. پدرم تو بیمارستان بستریه. خب امیدوارم که بهتر شن. میخواستم بپرسم که امروز نامزدی کارنه، بعد شما اینجایی؟ نامزدی؟ خیلی ببخشید. فکر کردم نامزدیش با شماست. خیلی عذر میخوام. مشکلی نیست. نه مشکلی نیست. من باید برم. فقط حضرت بیبی، خواهش میکنم یه کاری کنید فکر و دل بچم از دست اون افریت خلاص بشه. شیده خانم، شما چرا انقدر نگرانی؟
ما عشقای گنده تر از اینو تموم کردیم. این که چیزی نیست. حضرت بیبی اگه این کارو برای من انجام بدید، من همه ی ثروتم تو دنیا رو به پاتون میریزم، همه رو میدم به شما. البته ما اونقدر هم پولدار نیستیم، اما اون خانواده‌ای که میخوام ازشون خواستگاری کنم خیلی پول دارن، شناخته شدن. اون خواهر خود منه. تو این ماجرا حتما کمکمون میکنه، مطمئن باشید. شما اصلا نگران نباشید. حضرت بیبی موکل دارن. انجام دادن کار شما براشون هیچی نیست. به نظرم شما بیایید همینجا. فاصله روابطو از بین میبره. هرچی باشه پسرتونه. هیچ رابطه‌ای هم قوی تر از رابطه مادر و پسری نیست. من فقط میخوام فؤاد همینو بفهمه که برگرده به خونه خودش. نگران نباشید. پسر من خیلی خوبه، خیلی دوستم داره. فقط اون دوتا مادر و دختر مغز بچه‌م و علیه من خیلی پر کردن. همه ی دلها میشکنن. فقط شما صبر داشته باش. شما به هم بفرمایید که چقدر باید تقدیمتون کنم. تقدیم؟ نه نشید خانم. ما تا وقتی کاریو کامل نکنیم هزینه‌ای نمیگیریم. تازه شما که همسایه هستین. همین نشونه ی آدمای خوبه دیگه، که آدم میتونه کامل بهشون اعتماد کنه. وقتی پسرتون رو دیدین، این دعا رو تو دستتون نگه دارین. اما یه چیز مهم، تا 4-5 روز پسرتون رو نبینید. موکلمون تا اون موقع دلشو از شما نرم میکنه. یه سری کارا رو موکل میکنه و بقیه‌اش رو دعا. حالا میتونیم بریم. آها راستی، لطفاً یه چیزی یادتون باشه. تا وقتی این مراحل رو میریم، گوشت، غذای خام، میوه هیچی نمیخورید. فقط غذای ساده. من خیلی خیلی ازتون ممنونم. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. کارن دخترم زود باش دیگه، بیا پایین. ببین مهمونا اومدن، نجمه هنوز نیومده. من میرم پیش مهمونا بشینم. واسه چی نگرانید؟ من به خاله نجمه زنگ میزنم. خاله ندا اومده؟ آره اومده، گذاشتمش پیش مهمونا، اومدم پیشت. فقط تو زود حاضر شو بیا. تو چه خبر؟ دخترمون کجاست؟ نمیدونم، شاید داره حاضر میشه. الان صداش میکنم. صبر کنید. اصلا نیازی به حاضر شدن نداره. ماشاءالله دخترمون خوشگله. ممکنه کار دیگه ای داره، دیر شده. خودم صدا میکنم میارمش. شما نگران نباشید. چه زود باختی کارن. اما من تا آخرش میجنگم، با اینکه همه چیز ضد منه. نمیتونم عشق رو ول کنم. تو عقلتو از دست دادی؟ ازدواجم قطعی شده. امروزم نامزدیمه. همه مهمونا توی خونه نشستن. ناراحت شدم. خیلی ناراحت شدم. تعجب میکنم که تو چقدر زود باختی کارن. منو ببین، تو چشام نگاه کن. مادرم رو ول کردم، تو اون دیوونه خونه رفتم، از جونم هم نمیترسم.
واسه کی؟ ما الان دیگه حرفامونو زدیم. اونا منو پسندیدن. نمیشه کاری کرد. همه چی تموم شده. میشه کاری کرد اگه تو بخوای بهشون جواب رد بده. جواب رد بدم؟ اون وقت به مامانم چی بگم؟ خاله ندا چی میگه؟ کل محل میدونن امروز نامزدی منه. باشه من به هیچ کسی کار ندارم، فقط میگم نباید ببازی، به کسی ربطی نداره. جواب رد بده لطفاً جواب رد بده. کارن الان میام مامان. تو رو خدا فؤاد الان از اینجا برو، وگرنه همه تهمتایی که مامانت به هم زد راست از آب در میاد. لطفاً حواست به آبروی من باشه. باشه میرم، اما قول بده بهشون جواب منفی بدی. نه فؤاد، من جواب رد نمیدم، چون نمیخوام باهات ازدواج کنم. اگرم الان مامانم بیاد تو رو ببینه، من خودمو میکشم. ببینم تو چی گفتی؟ تو نمیخوای با هم ازدواج کنی؟ با من؟ آره، نمیخوام باهات ازدواج کنم. پس لطفاً ولم کن، لطفاً بی خیالم شو، برو ولم کن. ولت نمیکنم. چی کار میکنی؟ بله الان. کارن من برم خودم بیارمش. میخوای منو بدنام کنی؟ مامانت همین کارو کرد، پس اشکال نداره، بدنامم کن. بالاخره باید سزای دوست داشتنتو ببینم یا نه؟ بدنام؟ من بدنامت کنم کارن؟ اینطوری فکر میکنی؟ یه چیزی رو بهت بگم که من نمیخوام بدنامت بکنم، اما آره اینم درسته که نمیذارم با کسی دیگه عروسی بکنی. میخوای خواستگار داشته باشی 10 تا داشته باش، نامزد بگیر، برام مهم نیست، اما فقط با من عروسی میکنی، فقط با من. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کارن دخترم زود بیا پایین. اونا چی شده؟ چرا ناراحتی؟ هیچی مامان، هیچ وقت به جدایی از شما فکر نکرده بودم. من میخوام بیام پیش اونا، ولی فکر میکنم اونا دارن منو از شما جدا میکنن. ای بابا عروسکم، کسی جرأت داره دخترمو ازم بگیره؟ عمرن کسی نمیتونه. خیلی خوب گوش کن، هر دختری باید یه روز بره خونه بخت. بسه، ناراحت نباش، لبخند بزن، بیا پایین. دکتر فؤاد، شما بدون اطلاع کجا رفتید؟ دکتر امجاد از کی منتظرتونه؟ اون مریض تخت سه اینقدر حالش. باشه بریم. باشه لطفاً بریم. لطفاً زود بیاین.
یه لحظه. فؤاد کجا بودی؟ میدونی که دوتا از دکترامون مرخصیان؟ من میتونم مسئولیت همشونو به عهده بگیرم؟ ببخشید، خیلی اورژانس. مسئولیت اورژانس بیمارستانم با شماست دکتر فؤاد. آپاندیس بیمار پاره شده بود. اگه نبودم ممکن بود بمیره. واقعا ببخشید آقا، دیگه تکرار نمیشه. ببخشید لطفاً. حال بیمار الان بهتره. لازمه که امشب پیش بیمار بمونی. اسفیتی هم داره، ممکنه دچار مشکل بشه. نمیتونم به پرستارا اعتماد کنم. ممنونم. کارن دیدی؟ همه چی ماشاءالله به خیر و خوشی پیش رفت. با وجود مارموزبازیای شیده بازم ما رو پسندیدن. نمیدونم واسه چی خاله شیده اینقدر از من متنفره. فدای سرت. آدمای شوم همینطورین. خوششون میاد که بقیه رو آزار بدن. انتقام پسرشو ازمون گرفت. زنه فکر میکنه ما اونو ازشون گرفتیم. خب حالا بذار همینطوری فکر کنه. ما چی کار کنیم؟ 1000 تا سنگم که بندازه آخر همونی میشه که خدا میخواد. مامان. بله. میخواستم یه چیزی بهتون بگم. بگو ببینم چی شده. وقتی که شما پایین توی پذیرایی بودین و منم توی اتاق بودم. خب داشتی تو اتاقت حاضر میشدی بعد؟ فؤاد اومده بود. نمیدونم چی میشه. نمیتونم اون دعا رو دائم بخونم. اون داره از همه قدرتش استفاده میکنه حضرت بیبی. من که گفته بودم به این راحتی به قبضه در نمیاد. حالا میبینی معلوم میشه قدرت اون بیشتره یا همت من. بگو از پسر همسایه چه خبر؟ خیلی عاشق اون دختره حضرت بیبی. عشقشو تبدیل به نفرت کن. مادرش داره به این دوتا خیلی ظلم میکنه حضرت بیبی. دلنواز، از کی تو به این چیزا فکر میکنی؟ همون کاریو بکن که بهت میگم. هرچی شما بگید حضرت بیبی. از ذهن پسره حتی فکر دخترم پاک کن. دلنواز، عشقو با عشق میشه نابود کرد. دل اون پسر رو قبضه کن. واقعا حضرت بیبی؟ آره. اما من بهت اجازه میدم. قوی ترین جادو تو استفاده کن. یه کاری کن که اون پسر جز تو نتونه به کس دیگه ای فکر کنه. شما بیاین. ببخشید یکم دیر شد. نه نگین، خیلی زحمت کشیدین. لطفاً بیاین بشینین لطفاً. نه آقا باید برم، تو خونه کار واجبی دارم. شما غذاتون رو بخورید و ظرفشو بذارید. صبح که صبحونه آوردم ظرفو میبرم. ای وای، نیازی به صبحونه نیست، برای اینم خیلی زحمت کشیدین. آخه دیگه اذیت میشین، خجالت هم ندین. زحمت چیه؟ همسایه ها خیلی حق دارن و حضرت بیبی.
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.